عرض ادب و احترام، امیدوارم خوب باشید. با یه ویکلی آوتلوک دیگه در خدمتتون هستم. خب این هفته دوم ماه آگوست هست و ما در این هفته CPI و PPI رو داریم که مهمترین اخبار ما هستند برای این هفته و انتظار داریم که در روز چهارشنبه و پنجشنبه مارکت حرکات بسیار خوبی رو انجام بده. من انتظار دارم مارکت توی در حقیقت چهارشنبه هایلو مارکت خودش رو بسازه و توی پنجشنبه حرکت کنه، یا اگر چهارشنبه حرکت کرد در حقیقت پنجشنبه بیاد بسته به اینکه به نقدینگی رسیدیم ریورس کنه یا ادامه روند رو بره. بنابراین باید رفتار چهارشنبه رو ببینیم و بر اساس اون بتونیم پنجشنبه رو بررسی بکنیم. خب بریم روی چارتامون. شاخص دلار بچه‌ها همونطور که میبینید یک نقدینگی مهندسی کرده از کف و من انتظار دارم که این نقدینگی گرفته بشه. اگر بتونه این نقدینگی رو سویپ کنه و بگیره و بیاد توی رنج ببنده و ساختار تایم پایین به ما بده، میتونه تا این های برای ما تو این هفته احتمالاً حرکت بکنه، تا این های، این سقف‌های برابر. خیلی مهمه و خیلی بستگی داره به رنج دوشنبه و حرکت مارکت. اگر برعکسش بشه، یعنی مارکت بیاد توی این روزهایی که داریم به سمت پریمیوم خودش رو بکشه، احتمال داره که در ادامه به پایین بیاد. ولی من سناریوی اولی رو بیشتر در حقیقت محتمل میدونم و انتظار دارم که مارکت همچین حرکت کنه. کلا اگه یادتون باشه ماهانه رو بررسی کردن DXY گفتم این ماه احتمالاً ماه مانیپولیشن خواهد بود و مارکت یه همچین حرکتی میکنه. مثلا الان چند روز رنج بوده، میاد این نقدینگی میگیره اینجا بازی میکنه تا اینجا میره دوباره رنج میشه و ماهو یه جوری میبنده و انتظار حرکت خاصی تو این ماه ندارم. پس حواستون خیلی به معامله کردنتون باشه. احتمالاً ماه بعد ماه حرکت اصلی خواهد بود. به همون صورت پوند و یورو هم همین حرکاتو دارن، یعنی برعکس دلار. همینطور که میبینید توی این لول، اگر سمت چپ چارت شما نگاه کنید، این چارت در حقیقت یورو هست و این چارت پوند هست. همینطور که میبینید این سقف توی یه یورو گرفته شده، از کف بالاتر زده و این سقف رو گرفته و به نظر قوی تر میاد. خب من انتظار دارم که حداقل مارکت یورو بیاد های هفته پیش رو بگیره و باید ببینیم که چجوری رنج رو تشکیل میده. و اگه دقت کنید یه همچین شماتیکی تو دلار هم داشتیم. یه انتظار دارم که همین کار رو بیاد پوند انجام بده، یه نقدینگی بگیره. اگر ساختار نزولی داد برعکس دلار تا این FEG و این لوها میتونیم برای مارکت نزولی بشیم، یعنی اول این کف و بعد اون FEG. بنابراین باید بذاریم این تکلیف این نقدینگی معلوم بشه در هفته که بتونیم یه بایس تمیزی داشته باشیم. خب طلای جهانی اگه یادتون باشه این لو رو من هفته پیش مشخص کردم، گفتم دوست دارم پیر ضعیف‌تر که نقره است اینو بگیره که گرفت. شما اگه چارت نقره رو بررسی کنید، لوی در حقیقت 29 جولای 2026 گرفته شده و توی طلا گرفته نشده و فرمت S&T رو تشکیل داده و به سمت این هایا که گفتیم من تا اینجا رو میتونم بررسی کنم حرکت کرده. حالا چی داریم؟ حالا اومده در حقیقت به سمت پریمیوم. من فکر میکنم که این های در حقیقت تارگت ما خواهد بود. حالا میتونه مثلا دوشنبه سه شنبه رنج کنه، چهارشنبه لو بسازه، پنجشنبه بره سمتش، یا نه اصلا بره به سمتش و اونجا باید بررسی بشه. هر حال فعلا این های رو میتونیم تارگت داشته باشیم برای این مرحله. همونطور که میبینید اینجا یک لول بالانس هست و مارکت میتونه مثلا بیاد اول هفته لو بسازه و بعد به سمت این تارگت حرکت بکنه. این هم چارت نقره هست، خواستم این لو رو نشون بدم. یه حرکت تمیز بود، اومد لو رو توی دوشنبه گرفت، کف هفته رو توی دوشنبه تشکیل داد و کل هفته به سمت نقدینگی ها حرکت کرد که نقدینگی این سمت چپ رو زد و مارکت تو روز جمعه بسته شد. نقره هم میتونه بیشتر به سمت پریمیوم این رنج حرکت بکنه. بیت کوین اما هیچ کاری نکرده، همچنان روش آن بایاسی، یعنی بین این کف و سقف اومد این کف رو گرفت،
این لول رو داره بالانس میکنه. اگر بیاد بتونه بالا این کلوز بزنه پول بک میزنه و اینو میگیره، اگر نه دوباره ممکنه بیاد به سمت پایین. یعنی من الان نمیتونم روی بایاسی بدم. خب همونطور که میبینید اتریوم در حقیقت پیر قوی تره. اتریوم رو با احتمال بالا چون این لول رو بالانس کرده و پول بکش هم زده، اتریوم میاد این های رو میگیره. ولی من راجع به بیت کوین نمیتونم فعلا نظری بدم. باید اتریوم این های رو بگیره. میتونه حتی تو این افیجی هم تو این لول این بالانس هم بیاد. اینجا افیجی هفتگی هم هست بیاد، یعنی به این سمت هم حرکت بکنه اتریوم به عنوان پیر قوی تر. فعلا روی بیت کوین نمیشه نظر داد، توی رنج گیر کرده و بعد دوباره تشکیل بشه کندل. یعنی عملا هفته پیش و هفته قبلش هیچ کاری نکرده، قیمت اینجا گیر کرده. ولی اتریوم با احتمال بالا این های رو تارگت قرار خواهد داد. نزدک اما بچه‌ها ببینید در حقیقت اگر بیاد تایم فریم هفتگی شاخص‌ها رو با هم بررسی بکنید، می‌بینیم این های توی دو شاخص دیگر گرفته شده و توی در حقیقت نزدک گرفته نشده. حالا آیا ما صعودی شدیم؟ نمیتونیم بگیم. آیا ما نزولی هستیم؟ بازم نمیتونیم بگیم. زمانی که دو تا بایاس داریم باید نظاره‌گر باشیم. یعنی چی نظاره‌گر باشیم؟ یعنی تارگت هامون رو سیف بچینیم. ببینید یه بای ساید اینجا داریم، اینجا یه سری سقف ها و با این سقف های برابره. من انتظار دارم مارکت بیاد به سمت این سقف. یعنی من اول باید برم ترکیبش با این سقف چیه. وقتی این سقف گرفته شد بر اساس CPI و PPI بتونم سناریو بشینم. مثلا اگر اومد این سقف رو گرفت و به سمت پایین اینو اورو بلاک کرد دوباره نزولی میشیم. ولی نه، اگر اومد این سقف رو گرفت و این دو تا کندل نزولی رو تبدیل به اوردر بلاک صعودی کرد، ما میایم تارگت های سمت چپ رو به عنوان تارگت در دسترس لول بای لول اینا همه رو تارگت خواهیم کرد. بنابراین با این های باید تکلیف مشخص شه که آیا کلوز قدرتمند با افیجی میزنه و پول بک بده یا نه، میاد بالای نقدینگی و این رو تبدیل به یک لول فیل شده و بریکر بلاک میکنه و به سمت پایین حرکت میکنه. بنابراین خیلی مهمه که ببینیم با این های چی کار میکنه. ولی به نظر من تا این های رو حرکت خواهد کرد. نفت اما همونطور که گفتم یه لول اینجا کشیدم، گفتم این احتمالاً 2 هفته پیش بود اینجا قیمت رو نگه میداره. قیمت نگه داشته شد، یک پولبک نزولی داریم فعلا تا مادامی که زیر این لول هستیم، زیر این اور بلاک هستیم، ما به سمت این کف‌های پایین‌تر میتونیم حرکت کنیم. مثلا میشه حالا نمیدونم امروز خبر توافق میاد نمیاد، میشه خبر بیاد مستقیم بیاد به این سمت. خب میشه مثلا بیاد یکم بالاتر بعد بیاد به این سمت. فعلا تا زیر این لول هستیم، ما روی نفت نزولی هستیم تا این کفا. وقتی در حقیقت این لول اگر فیل بشه دوباره مارکت صعودی میشه که فعلا به نظر مارکت داره نزول رو میچینه و یه خبری قرار احتمالاً منتشر بشه. خب همونطور که دیدید دقیقا متوجه شدید که چرا من تاکید میکنم ماهای آگوست ماهای سختیه. به خاطر اینکه شما عدم قطعیت رو میتونید ببینید تو تحلیل ها. خب و قرار اصلا اینجوری باشه. اینکه من بدونم یک ماهی عدم قطعیت توش نهفته است میتونه برای من این معنی رو داشته باشه که من باید ریسکامو درست بچینم، حواسم به ترید کردنم باشه و ریسک الکی نکنم. ولی اینکه من بخوام از ماهی که کم احتمال انتظار تحلیل های خیلی شارپ دقیق و حرکت های خیلی سریع داشته باشم و بیام تریدام بر اون اساس بچینم، این در حقیقت یک خوشبینی خودخواسته است و میتونه سیستم معاملاتی ما رو خراب بکنه. موفق و مؤید باشید.